باورم نمیشه توی موقع سال تازه و سبزه. فرانک خیلی بالی. بار جلو بکنش. گل شیردندو عجیبه تا حالا سالم مونده. آره عجیبه. ببین به چه روزی افتادم. امروز مطمئنا روز شانس من نیست. میفهمی چی میگم گنده من؟ عجب سیریسی حواس کنید بینیم بابا. ای تو واقعا نژاد خوبی داری. اینو میدونستی؟ باور کن چاقان نمی کنم. باور کن. پسر گل شیردندون باید این آخریش باشه. کارول فرانک این که سالاد منو برداشت خورد. ببخشید اصلا حواسم نبود. الان براتون توضیح میدم. ببینید میدونی الان درستش میکنم. میدونید چیه؟ این چیه؟ کاجوکی. وای چقدر خوشمزه ای. نگاه کنین الان چقدر ترده خوشمزه است. نظر من همشو بخورم. بیا تو هم بخور. ببین که خوبه خوشمزه است. چه دندونای چیزی داریم؟ حالا هی لطفا نجاتم بده. دلم میخواد یه شاخ فرو کنم بهش. فکر خوبیه فرانک. باشه کمی خوش میگذرونی. ندارم منو میکشن. خواهش میکنم خواهش. ده اینقدر بهم دیگه نخواه. خیلی داری شلوغش میکنی بچه. فقط یه شاخ کوچولو بهت میزنیم ما میریم. اشکالی ای فسخل اینا بیخیال بشو نیستن. بالاخره چی ها؟ ترجیح میدم امروز نباشه. باشه چطوره گردنتو بشکنم تا زیاد احساس درد نکنی؟ یه دقیقه واسه بینا. من فکر میکردم کرگدن ها علف ملف بخورم. نکته مهمیه. آفه خب کسی هم نگفت که بعد از کشتنش میخوریمش. نه آره راست. میدونی من خوش ندارم حیوونا رو واسه تفریح بکشم. سید باید ادب بشه. من آخر ادبم. باشه فسخل. اگر هر کدوم از شما بتونه از اون باطلاق جلوی پاتون رد شه سید مال اونه. آره بی مصطفی اگه یه قدم برداری میرین. بدبخت شدیم. باطلاقت همین بود؟ آره همین بود. نه برم بیگی منو بچه. چه من کردم. گل شیردندو؟ نه تو خیلی محکمی گنده. چقدر چشات خوشگله. از جلو چشم دور شو فسخه. هی من و تو با هم یه تیمیم. چطور تا جنوب با هم باشیم ها؟ آره به جون تو بپر رو پشتم. جون واقعا بیشیم بابا. مگه تو جنوب نمیری ها؟ به خاطر تغییر فصل مهاجرت کردی؟ چیزی یادت نیومد عزیز من گنده؟ فکر نکنم رفیق. باشه به خاطر کمک ممنونم. قربونت برم. خودم میرم. کم بلد انگشت از جا تکون نخورد تا بیام سراغت.